سلام، خیلی مخلصیم. خوبید رفقا؟ خوشید؟ خرمید؟ سرپنجه و سرسلامت همچون کوه استوار در کنار خانواده مهربونتون. امروز اومدیم تو این ویدیو براتون قاپامای ارمنی بزنیم. یه آیین خاصی داره. اگر میخواید قاپاماتون خوشمزه بشه یه شعر مخصوص داره: ای جان قاپاما هامو و هتوف قاپاما، ای جان قاپاما هامو و هتوف قاپاما. این هم که واسه که چش نخوره داخلش نشون دادم. نه، تشریف بیارین داخلش هم ببینید. به به به، چیکار کردیم؟ دیوونه بازیه. بزن بریم بر تهیه‌اش ببین میخوام چیکار بکنم. با ما همراه باشین. دوستای عزیز، برای شروع ما به یک کدو احتیاج داریم. حالا سایزش بستگی به خودتون داره. حالا داری دوست داری کدوی بزرگ یا دوست داری کدوی کوچیک. ما یک کدوی متوسط در نظر گرفتیم. اینو من برش دادم. حالا میتونید روشو فرم بدید با مداد یا خودکار یا ماژیک. بعد با این چاقوهای مخصوص یا چاقوی دنده‌ای اینا رو برش میدم. من البته من قبل این کارو کردم. خیلی کار راحتیه، کار آسونی نیست. خیلی کار راحتیه و اصلا مشکلی نداره. من این درش هم برای شما باز کنم. قبل از اینکه توی کدو رو من خالی کنم، دستکش هم پوشیدم براتون. من فر رو روشن میکنم رو دمای 200 درجه که این داغ بشه و میریم کدومون رو توش خالی میکنیم. تخم کدوهای خوبی هم داریم، معلومه کدوش کدوی خوبیه، نرم هست. با یه قاشق میتونید این ریش ریشاشو به این صورت بتراشید. کدو رو من داخلش رو خالی کردم. حد در مقدور این ریش ریشای کدو رو با قاشق تراشیدم. توش تمیز درش رو میذاریم. در و قالپا رو گم نکنید. اگر گم کنید بعد نیم ساعت دنبالش بگردید. و اینجا 2 تا سیب دارم. سیب برای چیه؟ برای بالانس طعمه. من سیبا رو قاچ میکنم براتون. حالا دوست داشتید پوستش رو بگیرید، دوست نداشتید نگیرید، فرقی نمیکنه. سیب برای چی میزنن؟ البته سیب ترش. سیب ترش رو برای این میزنن که مواد شیرین زیاد به کار میره داخل این غذا و بالانس میکنه طعم شیرینی این غذا. قاچایی که من میزنم برای سیب یه ذره بزرگتر از حقه قنده. البته دیگه قاچ کردن سیب داخل غذا اختیاریه. من به این اندازه تقریبا خوب میکنم. بعد اینکه سیبا رو قاچ کردید میریزید داخل یک کاسه و اینجا یه لیمو ترش میارید. آب لیمو ترش رو میریزید روی سیباتون برای اینکه سیباتون سیاه نشه. البته خب مزهش هم که خیلی بهتر میکنه. سیب با لیمو، اونایی که سیب و لیمو میخورن روش نمک میزنن زیر کامنت رو بنویسن. سیب سبز با لیمو نمک خیلی جوابه. نخوردید امتحان کنید ببینید چی میشه. خب بریم برای بقیه کارا، زیاده گویی نکنم. بعد از قاچ کردن سیبامون میرسیم به میوه های خشک. زردآلو خشک دارم اینجا، آلو خشک سیاه دارم و کشمش و آلبالو خشک، به به به، بادوم هندی و گردو. خیلی ها بادومم میزنن توش، بادوم معمولی، ولی من نمیزنم. و میوه‌های خشک دیگه، هر چیزی که باب ذائقه‌تون هستش، میوه خشک خوب بزنید داخل این غذا، خوشمزه میشه. حالا هر چی دوست داشتید، هر شهری هستید میوه‌های خشک خودشو داره، خیلی جذاب میشه. شما میوه‌های خشک شهرتون رو که پیدا میکنید تو این غذا بزنید، معرکه میشه. بریم برای بقیه کار. بقیه کار چیه؟ میریم رو اجاق. اومدیم روی اجاق گاز. از روغن من استفاده میکنم. این غذا غذای رژیمی نیست دوستان. کسایی که رژیم دارن این غذا رو نبینن، شاید اذیت بشن. و این غذا اصلا باید چرب باشه و 200 گرم نزدیک 150 گرم من کره میزنم داخلش. اولین کاری که میکنم این بادوم هندی و گردو رو میریزم داخل کره. شروع میکنیم به تفت دادن بادوم و گردو که طعم بسیار خوبی بگیره توی غذا. اولین کاری که من کردم برای خوش طعم کردن غذا، من گردو
بادوم هندی رو زدم که یه ذره سبک بشه و خوش‌طعم بشه داخل روغن، یه حالتی مثل بوداده میشه. من الان گردو بادوم هندی رو تفت دادم قشنگ بنزه 5 دقیقه. من این سیبارم اضافه میکنم. سیبارم میذاریم یه ذره نرم بشه. البته تو خود غذا این سیب نرم میشه. بعد از اینکه سیبامونم رنگ گرفت به مقدار کم، من اینجا زردآلو و آلو سیاه خشکم رو میریزم قاطی میکنم و اینا رو هم با کل مواد تفت میدم. به به، اصلا نامصب بوی پاییزه این غذا. تمام مواد الان داره تفت میخوره. بعد از اینکه بوی این مواد خوب، بوی این میوه‌های خشک و این آجیلای خوشمزه گردو بادوم هندی و این سیب سبز خوشگل با هم بوهاشون تلفیق میشه، شگفت زدتون میکنه. اصلا بوی پاییزه واقعا این غذا. حتما تو خونه هاتون این غذا رو درست کنید. بعد از اینکه این آلو خشک و زردآلو ریختیم، آلو خشک رو میریزم. آلو خشکایی که من استفاده میکنم حسه هاشم در اومده و بدون حسه هستش. دقیقه آخر کشمشتون هم اضافه کنید. کشمش رو من در آخر اضافه کردم که سریع کشمشتون میسوزه و 1 دقیقه تا 2 دقیقه بیشتر کشمشتون رو با مواد تفت ندید، چون که غذاتون رو ممکنه تلخ بکنه. کاملا با هم تفت بدیم. چه بوی خوب و بی‌نظیری گرفت، واقعا عالی شد. الان میایم سراغ کدو. کدو رو من درش رو برمیدارم. عسل رو برمیدارید میریزید داخل دیواره های کدو. اون عسل قبلی ما تموم شد، ما از این عسل جدید استفاده میکنیم. من اینجوری میکنم همیشه، قاپامو درست میکنم، عسل رو میذارم کف دستم، سوسول بازی هم نداره این کار. اینجوری میمالید داخل کدوتون، کاملا عسل مال. دقت داشته باشن دوستان. این در روشم من عسل مالی میکنم، هم طعمش رو بهتر میکنه هم بوشو. من اینجا برنج آبکش شده دارم دوستای عزیز و گل. اینم که از موادیه که تفت دادیم. شروع میکنم از این برنج آبکشم میریزم داخل این کدوی نازنین. لایه لایه از این مواد که تفت دادیم میریزیم داخل کدو. چه میکنه؟ وسط کدو که رسیدید پرش کردید از برنج و مواد، یه چوب دارچین من میذارم این وسط و به اندازه 1 قاشق زعفرون دم کرده به میریزید لا برنجتون. دوست داشتید بیشتر بریزید، من بیشتر میریزم، من چون که دوست دارم. ولی دوستای ارامنه عزیزمون خودشون زعفرون نمیزنن، ولی ما زعفرون میزنیم که خوش رنگ تر کنه برنجمون رو. دوباره همون روال سابق رو ادامه میدیم. من کفگیرمو بیارم. البته من میزان برنج و موادی که سرخ میکنیم رو ندادم به شما، به خاطر اینکه سایزهای کدوها با هم فرق میکنه. پس خودتون میتونید به اندازه سایز کدویی که دارید مواد سرخ شده و برنج آبکش شده بذارید بر دستتون. آخرش رو نگرفتید. چوب دارچین و زعفران. به اینم ته مواد با کل روغن و موغن و همه چیش. در آخر به اندازه 40-50 گرم من کره میذارم روش. در قالپاق رو میذارید و یه کاغذ شیرینی پزی یا کاغذ آلومینیومی میتونید بندازین کف سینیتون که احیانا کدوتون نچسبه به سینیتون. کدوتون رو جابجا میکنید. یه کاغذ آلومینیومی میارید و میپیچید دور این ساقه کدوتون، این نوکش که نسوزه توی فر، اگه میخواین زیبایی داشته باشه و دستگیری قشنگ، وگرنه میتونید ببریدش. من میپیچم، این کارو انجام میدم. میتونید از
روغن استفاده کنید برای روی کدوتون یا از همون کره آب شده. من دستکش بپوشم. یه ذره روغن دستتون رو میزنید به روغن و میمالید روی کدو. البته این کار دل بخواهیه ولی روش سرخ میشه، کدوتون خیلی قشنگتر میشه. کدوی ما آماده است، براقش کردیم، خوشگل و ناناز. بره داخل فر. دمای فر 200 درجه سانتیگراد. فر بالا و پایین همزمان روشن کردیم. فر رو از قبل روشن کردیم، داغه. هر 1 کیلو کدو زمان پخت نیم ساعت تا 45 دقیقه است. پس ما کدو 5 کیلویی به اندازه 2 ساعت و نیم باید بذاریمش داخل فر. البته یه راه دیگه هم نشون میده که کدوتون چجوری پخته. اون راه سیخونکیه که اونم بهتون نشون میدم. بریم بذاریمش داخل فر. ما رو دنبال کنید. کدو رو گذاشتیم داخل فر. بریم و برگردیم. اینم از کدوی ما. به به. خب دوستان، یه دونه از این سیخ‌ها میارید برای اینکه بدونید کدوی ما آماده شده. وقتی که راحت این سیخ رفت داخل کدوتون بدونید کدوی ما آماده است. پس اینم یه راه فهمیدن پختن کدوست. کدوها معمولا دمای پختشون متفاوته. بعضی کدوها دیرپزن. کدوی ما خوشبختانه رسید و خوشپز بود، دیرپز نبود. یه ذره بذاریم سرد بشه، مخلفات توش رو بهتون نشون بدم. ما رو دنبال کنید. اینم از قاپامای ما. بریم برای داخلش رو ببینیم چیکار کردیم. به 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 از این غذا. من این چوب دارچینا رو بردارم. البته یه دونم وسطش هست، اونم پیداش میکنم برش میدارم. بریم برای برش زدنش. کدوش واقعا عالی شده. ببینید چاقو میره توش، میاد پایین. به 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 به. و اینم برش آخر با عشق تقدیم به دوستان عزیز. اینم از قاپامای خوشمزه ما که تلفیقی از رنگ و بو و طعم و زیباییه. من حالا به عشق شما دوستان، کدوشم واقعا ببینید پخته. از این کدو من دوست دارم بزنم لای این برنج و مخلفاتش. به به. به سلامتی همتون. بری جایی که غم نباشه. واقعا طعمش بی‌نظیر شده. واقعا یعنی غذا به نظر من خوشمزه تر از این وجود نداره. لایک و سابسکرایب یادتون نره. لایک قشنگه رو بزن به خاطر این همه زیبایی، به خاطر این گلی که من برای تو به ارمغان آوردم. و کامنت هم برام بنویسید. بعد از گزینه کامنت یه گزینه جدید اومده به نام هایپ. وقتی که کامنت ها رو هول میدی به سمت این ور، یه گزینه هست به نام هایپ. اون گزینه رو برامون بفشار که ما بی‌نصیب از این دنیا نریم. لایک و سابسکرایب هم که گفتم. شاد و خوش و سلامت باشید در کنار خانواده مهربونتون. این کار واقعا اوست داره. خدا نگهدار. Mangiarda ciaretin, corime ce cachetin. He rapama, meră me ce rapama. Hey Jan Jan rapama, bură me ce rapama. Jan hey Jan, hey Jan, hey Jan. Jan hey Jan, hey Jan, hey Jan. Hey Jan rapama, hamo bogo rapama. Hey Jan rapama, shachov shuchov rapama. Yerdoretin ktsora, en pestarek chtsora, en pestarek chtabi. Khashorerus chachtodi. Hey rapama, rapama. Hey Jan Jan rapama, bură me ce rapama. Jan hey Jan.
غپما